برای شروع رج شماره 7 روی همین اولین پایه‌ای که هست اینجا وصل میکنیم با بست بهش و یه دونه زنجیره میزنیم. خب کارمون اینجوری هستش، میخوایم یک سری پایه های ضبدری که به صورت دوبل برجسته از جلو هستش رو بزنیم. هر 3 تا پایه رو در نظر میگیریم. اولین پایه دوبلمون رو روی پایه 3 میزنیم به این صورت. این یه پایه دوبل که روی پایه 3 زدیم. روی پایه دوم دوباره میایم اینجا 3 تا پایه بود دیگه، یعنی رو پایه قبلیش الان برمیگردیم یه دونه پایه کوتاه میزنیم، پایه کوتاه ساده به این صورت. دوباره الان یه دونه پایه دوبل برجسته از جلو روی پایه بلند اولی که ابتدای رج داشتیم، یعنی این به این صورت میبافیم به صورت برجسته از جلو. پس پایه های ضبدری که به صورت دوبل برجسته بافته میشه، برجسته از جلو، باید ادامه بدیم کار. خب یکی دیگه بزنیم. یه پایه دوبل. اینجا الان 3 تا پایه بلند داریم، میبینید رو پایه 3 یه پایه دوبل برجسته از جلو میبافیم، برمیگردیم رو پایه دومیه یه دونه پایه کوتاه میزنیم و یه پایه دوبل برجسته از جلو روی پایه اولش میزنیم. دوباره یه بار دیگه این کار رو تکرار میکنیم. یه پایه دوبل روی پایه 3 به صورت برجسته از جلو، یه پایه کوتاه روی پایه دوم و یه پایه دوبل برجسته از جلو دیگه روی پایه اول. این بافت‌های ضبدری رو به همین صورت باید ادامه بدیم تا انتهای کارمون. حالا چند تا که ببافیم خودش رو نشون میده. در قسمت کناره های کارمون هم باید به همین صورت، به صورت مشابه عمل کنیم و حواسمون هست که در قسمت کناره ما 12 تا پایه ضبدری باید داشته باشیم. میبینید کار ضبدریمون به این صورت در میاد. این کار رو تا انتها پیش میبریم و این هم قسمت کناره کارمون که ما 12 تا پایه داریم و طبق معمول هم اولی و آخری قسمت کناره ها رو با مارکر نشون میکنیم. خب من میخوام رجم برای رج جدید نخوام عوض کردم. حالا برای شروع رج جدیدمون که رج شماره 8 هست، میبینید روی هر پایه ضبدری که اینجا ما داریم 3 تا پایه میبینیم، 3 تا گندمی میبینیم. رو هر کدومش یه دونه پایه کوتاه میزنیم و میریم جلو، یعنی 3 تا پایه کوتاه. دوباره رو قسمت ضبدری بعدی هم 3 تا پایه کوتاه دیگه. همینطوری رج شماره 8مون ساده بافیه. کلا روی همه پایه هایی که میبینیم یه دونه پایه کوتاه میزنیم. به همین صورت رج شماره 9 رو هم باید پایه کوتاه ببافیم. بعد حواسمون هم هست که در قسمت کناره ها که ما 12 تا پایه ضبدر داشتیم، پس اینجا میشه 36 تا پایه کوتاه باید داشته باشیم. به این صورت در میاد. میبینید 2 رج شماره 8 و 9 رو من پایه کوتاه بافتم و در قسمت کناره کار هم 36 تا پایه کوتاه دارم که اولی و آخریش رو مارک میکنم. خب برای شروع رج شماره 10 باید از پای کوتاه 3 کارم رو شروع کنم، یعنی با 2 تا بست میرم روی پای کوتاه 3. باز اینجا ما میخوام یه سری پایه ضبدری ببافیم.
به چه صورت میخوایم پایه هامون باز پایه دوبله. اولین پایه خب میشه 4 تا زنجیره پایه دوبل، یه زنجیره برای بینشون. پایه دوبل دوم رو برمیگردیم روی اولین پایه کوتاه ابتدای رج میبافیم. یعنی در واقع هر 3 تا پایه کوتاه رو اینجا باز ما میخوایم بافت ضربدری انجام بدیم. به این صورت در میاد. حالا دوباره پایه دوبل بعدی رو 3 تا پایه داریم اینجا، 2 تا پایه رو رد میکنیم، رو پایه سوم یه پایه دوبل ساده میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم، دوباره یه پایه دوبل دیگه میایم 2 تا پایه بر میگردیم عقب، یعنی در واقع یه پایه اون وسط رد کردیم، یه پایه دوبل دیگه به این صورت میزنیم. یعنی پایه دوبل دوممون اول زده میشه و پایه دوبل که روی پایه اولیه هست روی اون بافته میشه. دوباره ببینید 3 تا پایه رو رد میکنیم، 2 تا رو رد میکنیم، رو پایه سوم یه پایه دوبل ساده میزنیم، یه دونه زنجیره و مجدد یه پایه دوبل دیگه میایم روی اولین پایه، یعنی دوباره 2 تا برمیگردیم عقب. یعنی روی پای کوتاه سوم یه پای دوبل میزنیم، بعد یه زنجیره، دوباره برمیگردیم روی پای کوتاه اولی یه پای دوبل دیگه میزنیم. این کار به این صورت به صورت ضربدری در میاد. در قسمت کناره کارمون وقتی میرسیم بهش اینجا به صورت مشابه رفتار میکنیم، اما یه فرق کوچیکی داره که ما تو قسمت درازای کار روی هر 3 تا پایه کوتاه این کار انجام میدادیم، در قسمت کناره روی هر 2 تا، یعنی هیچ پایه‌ای رو رد نمی کنیم، هیچ پایه کوتاهی رو. می‌بینی 3 تا ما در میگرفتیم، اما در قسمت کناره روی هر 2 تا، یعنی 2 تا پایه کوتاه رو باید در نظر بگیریم. اولیه پایه دوبل روی پایه دوم میبافیم به این صورت، یه دونه زنجیره، دوباره یه پایه دوبل میام روی پایه اولیه میبافیم با همون قانونی که واسه درازای کارمون داشتیم. به همین صورت ادامه میدیم. پس با این تفاصیل وقتی ما 36 تا پایه کوتاه تو رج قبلمون داشتیم در قسمت کنارهای کارمون، چون 2 تا داریم پایه ضربدری میبافیم، باید 18 تا پایه ضربدری در این قسمت بافته بشه. پس این قسمت کناره شامل 18 تا پایه ضربدری میشه. بعد دوباره ادامه میدیم و به همون صورت با همون قانون پایه های ضربدری درازا و کناره بعدی رو هم میبافیم. اینم میشه از رج شماره 10 ما. خب آخرین ضربدری هم که بافتیم وصل میکنیم به 4مین زنجیره از ابتدای کارمون. ما ابتدای کار 5 تا زنجیره زده بودیم، باید وصل میکنیم به 4مین زنجیره که ابتدای کار داشتیم، یعنی در واقع روی یه پایه دوبل میشه دیگه. حالا دوباره اینجا ما میبینید 2 تا پایه دوبل داریم با یه زنجیره، هر ضربدری 3 تا گندمی داره، رو همشون باید پایه کوتاه ساده بافی کنیم بریم جلو. یعنی رج شماره 11 میبینید الان 3 تا پایه کوتاه اینجوری بافتیم، دوباره رو ضربدری بعدی دوباره رو اولیش یه پایه کوتاه، تو فضای یه زنجیره‌ایش یه پایه کوتاه و رو دومیش هم یه پایه کوتاه. به همین صورت ادامه میدیم و رج 11 رو تموم میکنیم. در این اگه بخوایم محاسباتمون رو در نظر بگیریم، ما در قسمت کناره ها باید 54 تا
پای کوتاه داشته باشیم. خب رج شماره 11 و 12 رو هم به همین صورت بافتیم و اولین و آخرین رو هم مارک میکنیم. یه قانونی اینجا میخوایم انجام بدیم، در نظر بگیریم میخوایم درازای کارمون رو یه مقدار بیشتر کنیم، دونه هاشو، یعنی این جاهایی رو که مارک کردیم یه تعدادی میبریم عقب. مثلا الان همین جایی که هستیم این مارکر ما باید 6 تا دونه بره عقب تر، یعنی درازامون رو بزرگتر کنیم. ببینید میشماریم این همینجا که هستیم 6 تای دیگه میبریم اون برتر، 1 2 3 4 5 و 6 و اینجا مارکرمون رو قرار میدیم. پس هر کدوم از این مارکرها رو 6 تا پای کوتاه میبریم عقب‌تر، یعنی کناره هامون کوچیک‌تر میشه، درازای کارمون انگار بزرگتر میشه. در واقع به هر درازای کارمون ما چون دو طرف باید این کار رو انجام بدیم داریم 12 تا دونه اضافه میکنیم، 12 تا پایه داریم اضافه میکنیم. خب برای شروع رج شماره 13 میخوایم باز یه سری پایه ادغام ببافیم. از پایه بعد از جایی که مارک کردیم شروع میکنیم به بافت. خب همونجا که هستیم پایه ادغام، یعنی 3 تا پایه رو میخوایم با هم ادغام کنیم. میایم 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یه پایه بلند، یا میتونیم با 2 تا زنجیره شروع کنید چون نیمه است. رو پایه بعدی یه پایه بلند نیمه دیگه میزنیم و روی پایه سوم هم دوباره یه پایه بلند نیمه دیگه و در انتها اینا رو با هم یکی میکنیم. شد یه پایه ادغام. 2 تا زنجیره میزنیم و پایه ادغام بعدی رو میبافیم. حالا پایه ادغام بعدی دوباره 3 تا پایه بعدی رو باید ادغام کنیم. این یه پایه بلند نیمه، این هم 2 تا پایه بلند نیمه و این هم سومیش و در انتها 4 تا نخی رو که روی گردن قلابم هست رو با هم یکی میکنیم. به همین ترتیب در قسمت درازای کار پایه های ادغام رو میزنیم و بینشون هم 2 تا زنجیره میزنیم. به قسمت کناره فرشینمون که میرسیم همین قانون باید رعایت بشه، با فرق این که به جای اینکه بین ادغام هاست 2 تا زنجیره قرار بگیره 3 تا زنجیره میبافیم. خب میبینید رسیدیم به اینجا که میخواد شروع بشه. آخرین پای ادغام رو که زدیم 3 تا زنجیره میزنیم، از همینجا 3 تا زنجیره رو شروع میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، حالا پایه ادغام رو میزنیم. مارک رو بر میدارم، میشه اولین پایه ادغامی که ما تو قسمت کناره کارمون داشتیم. خب پس در نظر بگیریم که در قسمت کناره کارمون ما 14 تا پایه ادغام باید داشته باشیم و 15 تا فضای 3 زنجیره‌ای. که میایم با مارکرمون مارک میکنیم اولین پایه ادغامی رو که مربوط به کناره کارمون هست. خب این کار ادامه میدیم. دقیقاً 14 تا پایه ادغام باید با احتساب همینی که الان بافتیم ببافیم و بعد از 14 دوباره یه 3 زنجیره میزنیم که با این تفاصیل میشه 15 تا فضای 3 زنجیره‌ای. دوباره ادامه میدیم، درازای بعدی رو کارو بر میگردیم تا انتهای رج شماره 13 به این صورت. این هم میشه آخرین پای ادغامی که برای کناره بعدی هست. 3 تا زنجیره میزنیم و وصل میکنیم به ابتدای رجمون. اینم از رج شماره 13